خب سلام. امروز قراره بریم یه سری از وسایل خیاطی رو که لازمه داشته باشی برای اجرای کارت با هم دیگه آشنا بشیم باهاشون. آماده ای بریم. خب اول از قیچی ها شروع میکنیم. شاید تعجب کنی که این همه قیچی، شاید هم لازم نباشه که از همشون استفاده بکنی، ولی همیشه یادت باشه توی هر کاری هرچی ابزارت بهتر و کافی تر باشه توی خروجی کارت تأثیر گذاره. خب ببین این اسمش هست قیچی دالبر یا قیچی زیگزاگ. میبینی دندونه است، چیزش لبش آج داره. برای برش پارچه های استفاده میشه که نمیخوایم سردوزشون بزنیم، چون سردوز خودش یه لبه ایجاد میکنه توی کار، دوخت سردوز. به خاطر همین از این قیچی استفاده میکنیم که دیگه نیاز نباشه دوخت سردوز بزنیم و کارمون تمیز باشه و باعث میشه که دیگه درزی که برش میزنی ریش نشه. قیچی بعدیمون اینه. برای پارچه های ضخیم ازش استفاده میشه، به خاطر تیغه بلند و ضخامتی که داره پارچه های ضخیم رو خیلی راحت تر برش میزنه. این قیچی هستش که باز برای پارچه های نیمه ضخیم، مثلا این برای پارچه های پالتویی خیلی مناسبه، این برای پارچه های کت و پالتو، کت و اینطور چیزا مثل جین کت با این برش بزنیم اوکیه. این قیچی و این قیچی هر دوتاشون مخصوص پارچه است. خب برای پارچه های معمولی مثل کرپ و اینطور چیزا استفاده میشه، اما یکی از این قیچی ها رو فقط به پارچه های ساده من استفاده کردم، اینو اما برای پارچه های کار شده استفاده کردم. به خاطر همین تیغش یه ذره دندونه شده، به خاطر همین گذاشتمش مخصوص اینجور پارچه ها که دیگه بقیه پارچه ها لبشون خراب و دندونه نشه. این قیچیمون قیچی کاغذه. چرا برای کاغذ قیچی جداگونه در نظر میگیریم؟ چون که اگر من بیام کاغذم رو با هر کدوم از این قیچی ها ببرم، تیغه قیچیم کند میشه. برای اینکه قیچیاتون تیغش کند نشه و خراب نشه، همیشه یه دونه قیچی کاغذ داشته باشید، مخصوص کاغذ. هر وقت خواستی کاغذ ببری فقط با این قیچی ببر، به هیچ عنوان از این قیچی ها برای برش کاغذ استفاده نمی کنی. قیچی بعدیمون قیچی سرنخزنه. برای زدن نخهای اضافی که زمان دوخت روی کار باقی میمونه، از قیچی سرنخزن استفاده میکنیم که انواع اقسام مدل ها رو داره. از این لبه تیزش برای باز کردن جا دکمه هم میشه استفاده کرد. بعضن دیدم بعضی ها ریششون هم باش کوتاه میکنه. این جزء قیچی ها نیست، ولی چون حالت بریدن، تقریبا حالت بریدن ازش استفاده میکنیم، آوردمش اینجا که بهش میگیم بشکاف. یه درزی رو مثلا اشتباه دوختی، میخوای بشکافیش، همونجور که از اسمش پیداست از این استفاده میکنیم. این نوک تیزش و این تیغه اینجاش به ما کمک میکنه که درز رو یا کوکایی که توی درز هست رو بشکافیم و همچنین برای باز کردن شکاف جا دکمه از این وسیله استفاده میشه که بهش میگیم بشکاف. این از بخش قیچیامون. امیدوارم که برات مفید بوده باشه. بای بای.